بسم الله الرحمن الرحیم. امروز بخیر زیر شروع میکنیم. زبر خلاص شد. زبر فهمیدیم که در بالای هر حرفی که زبر ما اضافه میکنیم صدا را بالا میبره. حال زیر میخوانیم. در پایین هر حرفی که ما زیر مندازیم یا میمانیم کل صداها را پایین میبره. حال شروع میکنیم. همزه زیر ای صداش پایین رفت، صدا را پایین برد. اگر این همزه زبر میداشت میشد، حالی ای شده. ب زیر بی، ت زیر تی، ث زیر ثی، جیم زیر جی، ح زیر حی، خ زیر خی، دال زیر دی، ذال زیر ذی، ر زیر ری. حرفایی که به رنگ سبز است او حرفا پر خوانده میشه. در اینجا ر سبز نیست، اما در زبر اینه که خواندیم سبز بود، یعنی پر خوانده میشد. حرف ر که هست، ر یا را، این حرف دو قسم خوانده میشه، هم پر خوانده میشه هم سبک. وقتی که همراه زبر و پیش بیا پر خوانده میشه، وقتی که همراه زیر بیا سبک خوانده میشه. پیش میریم. ز زیر زی، سین زیر سی، شین زیر شی، صاد زیر سی، ضاد زیر دی، تا زیر تی، ذا زیر ذی، عین زیر عی، غین زیر غی، ف زیر فی، قاف زیر قی، کف زیر کی، لم زیر لی، میم زیر می، نون زیر نی، واو زیر وی، ه زیر هی، همزه زیر ای، ه زیر هی، ی زیر یی، همزه زیر ای، ب زیر بی، ت زیر تی، ث زیر ثی، جیم زیر جی، ح زیر حی، خ زیر خی، دال زیر دی، ذال زیر ذی، ر زیر ری، ز زیر زی، سین زیر سی، شین زیر شی، صاد زیر سی، ضاد زیر دی، تا زیر تی، ذا زیر ذی، عین زیر ای، غین زیر غی، ف زیر فی، قاف زیر قی، کف زیر کی، لم زیر لی، میم زیر می، نون زیر نی، واو زیر وی، ه زیر هی، همزه زیر ای، ی زیر یی، ی زیر یی. خب این بخشش کویز است. این کویز در آنلاین ما میشه شاگردای میخوانه. الف ویدیو است، ایره خودم میخوانم و شما تکرار میکنین از پشتم. تکرار حتما بکنین تا که یاد بگیرین. داد زیر دی، ر زیر ری، سین زیر سی، همزه زیر ای، عین زیر ای، ت زیر تی، جیم زیر جی، ف زیر فی، غین زیر غی، ح زیر حی، قاف زیر قی، شین زیر شی، ب زیر بی، صاد زیر سی، نون زیر نی، ز زیر زی، ذا زیر زی، تا زیر تی، دال زیر دی، همزه زیر ای، واو زیر وی، ذال زیر ذی، خا زیر خی، ث زیر ثی، میم زیر می، ه زیر هی، کف زیر کی، ی زیر یی، لم زیر لی، ی زیر یی. همزه زبر ا، همزه زیر ای، ا ای، ب زبر ب، ب زیر بی، ب بی، ت زبر ت، ت زیر تی، ت تی، ث زبر ث، ث زیر ثی، ث ثی، جیم زبر ج، جیم زیر جی، ج جی، ح زبر ح، ح زیر حی، ح حی، خا زبر خ، خا زیر خی، خ خی، دال زبر د، دال زیر دی، د دی، ذال زبر ذ، ذال زیر ذی، ذ ذی، را زبر ر، ر زیر ری، ر ری، ز زبر ز، ز زیر زی، ز زی،
سین زبر س، سین زیر سی، سی. شین زبر ش، شین زیر شی، شی. صاد زبر سا، صاد زیر سی، سی. داد زبر د، داد زیر دی، دی. تا زبر تا، تا زیر تی، تی. ذا زبر ذا، ذا زیر زی، زی. عین زبر ع، عین زیر عی، عی. غین زبر غ، غین زیر غی، غی. ف زبر ف، ف زیر فی، فی. قاف زبر ق، قاف زیر قی، قی. کف زبر ک، کف زیر کی، کی. لام زبر ل، لام زیر لی، لی. میم زبر ما، میم زیر می، می. نون زبر نه، نون زیر نی، نی. واو زبر و، واو زیر وی، وی. ه زبر ه، ه زیر هی، هی. همزه زبر ا، همزه زیر ای، ای. یا زبر یا، یا زیر یی، یی. ت زبر ت، ت زیر تی، تی. درس زبر زیر خلاص شد. انشالله درس بعدی را بخیر اکسرسایز زیر مندازم، یعنی که تمرینات زیر مندازم و بخیر بعد از او دیگه به طرف پیش میریم، پیش میخوانیم. تا فعلا درسایتون تا اینجا صحیح است. ویدیو را لایک کنین، کامنت بتین، شیر کنین و تا که در ثواب شما هم شریک شوید و چینل ما سابسکرایب کنید. الله حافظ.